خب دوستای عزیز، امروز میخوایم یک اپلیکیشن را که واقعا میتونین که کار آنلاینی کنین یا بیزنس آنلاینی. خب میریم میبینیم که چه رقم است کار کردش، چه رقمه، چه رقم کار منه، واقعا پیسه میده یا نمیده. خب در قسمت با ما همراه باشین دوستای عزیز. خب میریم میبینیم، اما قبل از او دوستای عزیز یادتان نروه که چینل ما را اگر سابسکرایب نکردین سابسکرایب کن دوستای عزیز تا از ویدیوهای بعدی با خبر باشین و علامت زنگوله را بزنید دوستای عزیز. خب ما میریم دوستای عزیز روی ویدیوی ما، خب روی اپلیکیشن ما. خب میریم این اپلیکیشن میبینید دوستای عزیز. خب اپلیکیشن کامپاس، نام از اپلیکیشن کامپاس هست. خب ما میزنیم روی اپلیکیشن وارد میشیم. خب دوستای عزیز، شما در قسمت اول خب ایرا که دوستای عزیز ما قبلا راجستر کردیم. خب شما دوستای عزیز وقت راجستر کنین، وقت وارد از شوین امی قسم نوشته ما در رویش. خب ایرا میزنیم. خب دوستای عزیز شما میبینین که ما 1,64,960 روپیه انگلیزیایی دارم. خب امروز هم درآمد امروز ما از این اپلیکیشن است 10,800. خب دوستای عزیز همونطور که شما میبینین کار از خیلی ساده. در این قسمت دوستای عزیز شما میبینین که لیول یک داره، لیول یک 20,000، لیول یک 1 لکی داره. خب لیول دو 1 میلیونی، خب لیول دو 6 میلیونی. خب اینم لیول سه. خب اینو واقعا لیول سه 10 میلیون میشیم، لیول سه 20 میلیون. واقعا زیاده که زور ما نمیرسه دوستای عزیز که روی ازی سرمایه گذاری کنیم. خب دوستای عزیز از اول خب شما وقت راجستر کنید دوستای عزیز، برای اپلیکیشن برای شما 20,000 میده دوستای عزیز. خب وقتی که 20,000 میده شما این قسمت میبینید بالا. خب یعنی ما 20,000 از طریق از خود اپلیکیشن اول میده که شما کار خود را اندازی کنید. خب در این قسمت خب وقت 20,000 میده شما رو میبینید در قسمت پایین. خب اینجا لیول یک 20,000 داره. شما از این قسمت میتونید کار خود شروع کنید دوستای عزیز. وقتی روی از این فشار بدین، خب اینجا شما میبینید که در روز 18 دفعه شما میتونین این کار انجام بدین دوستای عزیز. خب ما از این چی خب امروز کارم خلاص شده به خاطر که از 18 دفعه پوره شده دوستای عزیز. شما میتونین که وقتی که شما امو 20,000 که داشتین، شما میتونین در قسمت نوشته در پتکن پسانان. خب در قسمت فشار میدین و بلی، یعنی مو چیز بلی رو میزنین، آیکون بلی رو میزنین. خب میخرین تا 18 نفر اینو میخرین. اما دوستای عزیز خب از پیسه شما هیچ موقع کم نمیشه. پیسه شما که اینجا هست همیشه میمونه دوستای عزیز. شما میبینید ما دوستای عزیز در 2 روز 3 روز 24,960 کار کردیم دوستای عزیز. 1,64,960. ما دوستای عزیز در اینجا داخل از 1 لک سرمایه گذاری کنیم دوستای عزیز. 64 از خودشم در اینجا 64,960 روپیه خودشم ده. و یک چیزی واقعا جذاب دیگه دوستای عزیز شما میبینین خب که خیلی جذاب، وقت شما این برنامه را رجیستر میکنین دوستای عزیز، قسمت توگاس رو میبینین اینجا فشار میدین دوستای عزیز. شما میبینین که 1,99,812 ما اینجا هدیه دارم دوستای عزیز. یعنی شما را وقتی که راجستر میکنید دوستای عزیز 1,80 و چند هزار که دور برای 1,80,000 شما را هدیه میده دوستای عزیز. و ایره شما میتونید بکشین در صورتی که شما 2 لک پورا کنید دوستای عزیز. شما میبینید که نوشته که وقتی که شما 2 لک پورا کنید میتونید پیسه هدیه خود بکشین. و ایره از چی قسم پورا کنید دوستای عزیز؟ در قسمت در رفیقای خود اینین همون قسم که در رفیقای خود یک دانه رای کن، بعد از او شما همون قسم کم کم 400 500 600 هدیه دست میارین تا که 2 لک شما پورا شود. خب در قسمت نونتون ویدیو میبینین که میتونین ویدیو هم سیل کنین و شما را هدیه میده تا که 2 لک شما پورا شود دوستای عزیز. در قسمت آخر خب وقتی که میزنین دوستا میبینین دوستای عزیز ما هدیه ما خیلی کم مانده در 2 لک. اما دیگه وقتی که بخواید در رفیقای خود کنی یا
که ویدیو سیل کنی را هدیه نمیده، یعنی خیلی کم مانده، 100 و چند دیگه مانده که شما دوستای عزیز در قسمت نوشته که شما باید چه کار کنید دوستای عزیز؟ در رفیقای خود رای کن و او رفیق شما باید راجستر کنه در اپلیکیشن و او وقت برای شما هدیه میاد و دو شما پوره میشه دوستای عزیز. خب یه مزی و وقت شما این تارک دانه را که میبینین یه میزنین که میبینین که دوستای عزیز 1.88 روپیه دیگه ما اینجا کم داریم، اگر نه ما میتونیم که بکشیم پیسه خود دوستای عزیز. خب در قسمت تیم میایم دوستای عزیز که وقتی شما از طریق لینک شما دوستای دیگه تان مثلا راجستر مونه، خب در قسمت میبینین شما که تیم ما 2 تا لینک از طریق اپلیکیشن ما راجستر شده، ما 2 تا نفر دارم اینجا شما میبینین که نوشته است و از خاطر که اونا کدام فعالیت نداشتن، کدام پیسه از خاطر اونا در من نیامده دوستای عزیز، و اگر اونا کدام فعالیت کنه از اونا هم پیسه برای از من میاد، این نوشته میشه دوستای عزیز. شما میبینین که اینجا تمن خب لیول 1 داره بالا، تمن لیول 2 داره، تمن لیول 3 داره. ببین از لیول 1 ش 10% برای شما میاد، از لیول 2 ش 8% و همینطور از لیول 3 ش یعنی 5% میاد دوستای عزیز. شما میبینید خب ما برای ازی هم ویدیو دیگه جداگانه میسازم برای ازی شما زیاد گیج نشین دوستای عزیز. خب فقط هم قسمت های ضروریش برای شما میگیم دوستای عزیز، شما کارتون رو میتونید شروع کنید. فاینانسیال وقتی در قسمت فاینانسیال بزنیم، خب شما میبینید که در کل پیسه ما 1,64,960 روپیه دوستای عزیز. خب این بخش های دیگه که برای اینا انشالله ما بازم توضیح میدم برای شما دوستای عزیز. خب دیگه خب شما میبینید که درآمدی امروزی ما 10,800 و 24,960 در کل درآمد ما بوده. خب دیروزم درآمد دیروز ما 10,800 بوده. خب خب در قسمت دوستای عزیز شما میتونین ای سیولنگ کنین، داخل از باز پیسه بریزین دوستای عزیز. وقتی شما میتونین از طریق بانک بریزین، از طریق گوپی یا اوو یا دانه اگه داشته باشین میتونین داخل از پیسه بریزین و سرمایه گذاری کنین دوستای عزیز. خب وقتی اینجا میان دوستای عزیز خیلی معلومات های زیاده برای شما میده دوستای عزیز و ما ویدیو جداگانه میسازم دوستای عزیز. شما در قسمت سیستم که انگوتا آن فشار میده دوستای عزیز، میبینین که وقتی میخواین که امو قسمت لیول 2 رو شما فعال کنین برای خود، شما باید از این قسمت وارد چنین، یعنی 1 لک پرداخت کنین در اونجا شما میتونین او را فعال کنین برای خود دوستای عزیز و 1 میلیون سرمایه گذاری کنین تا که در روز 1 لک درباره 1 لک شما درآمد دارین از اون چی و این رو باید فعال کنین. اگه بخواین دوستای عزیز لیول 3 رو فعال کنین، همینطور اینجا نوشته که شما باید 2 لک اینجا پرداخت کنین تا که چی کار کنین این رو فعال کنین. خب اگه میخوایم این فعال کنیم، خب امیر فشار میدیم و از امزی طریق و هر طریقی خواستین شما میتونین پرداخت کنین و لیول 2 شما هم فعال میشه و شما میتونین که کار خود شروع کنین. خب خیلی مثلا معلومات های زیاده وقتی شما اینجا فشار میدین. خب هم دعوتی میتونین دعوت کنین از رفقای دیگه دوستای خودتون که در لینک شما راجستر کنن از این اپلیکیشن استفاده کنن دوستای عزیز. خب چه رقم وقتی خب همون تاریخ های چیزتون نشان میده دوستای عزیز چه فعالیت داشتین شما اینجا. خب کنار کن خب اینجا کدام فعالیت ما نداشتیم دوستای عزیز. خب وقتی میایم در اینجا پرکنالان، وقتی پرکنالان شما میزنید میبینید دوستای عزیز اینجا کلان معلومات زده اینجا. خب میبینید دوستای عزیز خب که نوشته خب واقعا اینجا دوستای عزیز یک چیز دیگه نوشته که از 1 سپتامبر 2020 یعنی تا 31 آگوست 2021 این اپلیکیشن خب یعنی قرارداد دارن دوستای عزیز و تیم قرارداد یعنی تا همین تاریخ اینا هستن. خب شما میتونین استفاده کنین و بازم اعتبار نیه دیگه، کسی چیز گفته نمیتونه دوستای عزیز. خب شما میتونین معلومات های بیشتر اینجا میبینین دوستای عزیز. خب بازم
وقتی میین اینجا دوستان عزیز خب خیلی معلومات های دیگه برای شما میده که ما میتونین این چیزا رو بخوانید دوستان عزیز اگه انگلیسی میفهمین یا اندونزیایی خب میفهمید خیلی معلومات های زیادی میده و چی فعالیت های میتونین اینجا کنید دوستان عزیز و ببین که از رفیقای و از امی رقم از چه قسم امو کسایی که در لینک شما راجستر نو چه قسم فایده ما و چند درصد از اونا شما فایده میگیرین دوستان عزیز خب اینجا شما میتونید در این قسمت میبینید دوستان عزیز خب در قسمت آخرم شما میایین اینجا تنکامی وقتی رو میزنین شما میبینید که بازم همین قسم چیز کمپاس نشان میده برای شما معلومات های دیگه هم اینجا دارش برای شما نشان میده دوستان عزیز خیلی معلومات های واقعا چیز اینا مکس های نفرایی که اینجا در می اپلیکیشن یعنی فعالیت کردن و امی کارا را اندازی کردن خود دوستان عزیز خب شما میبینید از اینجا خیلی معلومات های بیشتر رو میتونید بگیرید دوستان عزیز دیگه واقعا خیلی کدام زیاد دردسر نداره دوستان عزیز خیلی ساده خب یه از این خلاص شد میایم در قسمت اول دوستان عزیز یک چیز جالبی دیگه اینجاست که وقتی شما مثلا 1 لک یا 1 میلیون هر قدر که شما این سرمایه‌گذاری می‌کنین این پیسه شما از اینجا گم نمیشه اینجا هست هر موقع بخواید حتی این پیسه خود باز میتونین همون سر پیسه تون اینجا هست فقط شما سر پیسه خودتون اینجا کار کنین دوستان عزیز خب واقعا این چیزی خوبیه وقتی خب شما میخواین پیسه خود بکشین دوستان عزیز خب در قسمت میزنین در قسمت پروفایلتون میزنین خب میبینین که دوستان عزیز ایسی ولنگ داره پناریکن تونای وقت پناریکن تونای بزنین میتونین شما دوستان عزیز اینجا خب ماسوکن نمور پناریکن خب اینجا مو نمبر آورین دوستان عزیز نمبری که چقدر اینجا مو خب نمبر پیسه رو وارد میکنین که چقدر پیسه شما میخواین بکشین از این چه خب سلاکن ماسوک نماکن پناریکن خب اینجا در قسمت نام شما وارد می دوستان عزیز خب در این قسمت شما نمبر کارت وارد می دوستان عزیز خب سلاکن ماسوکن اکانت پناریکن خب دیگه در این قسمت شما بانک انتخاب کنین که در کدام بانک میخواین ترانسفر کنین دوستان عزیز خب دیگه وقت کنفرماسی بزنین دیگه خب میره دوستان عزیز و دوستان عزیز یک چیز دیگر که شما داشته باشین که 100% 18% تکس میگیره و 18% یعنی از 1 لک 18,000 اینا تکس میگیره دوستان عزیز